الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجوه محترم من الحمد لله فضل الله كتمو يكمن قدمي که جویی که زیر کدم مسجد پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم شد. این مسجد من تریتوریش قریب 20 هکتار. رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که مکه مدینه کوچیده اومدن اونجا وقتی که ایمان آوردن عبادت و در اومدن به این نهایت و از من صلی الله علیه و سلم به این نهایت نظم دید. به این نهایت حتی محمد امین امانتدار بدن هیچ عمر شما گپ دروغ زدگی نه، یک کسب خیانت کردگی نه، یک کسب ظلم کردگی نه، ضرر رسوندگی نه. اپشت همین چیز رسول الله صلی الله علیه و سلم به این نهایت نظم دیدن. اهل مکه بسیار قریش ها یعنی هیکل پرست بودن. چیت کعبه که ان شاء الله ما بعد دو روز سه روز میرم چیت کعبه اند 360 زاید سبد بودها هیکلا بود. همون هیکلا عبادت میکردن خدا گتا گرفته. انکن رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد که ایمان آوردن آها گفتن که این هیکلا خدا نه، اینها شما خدا که نگرتونو باید خدای یکتای الله یگانه عبادت کن. تو وقتی که این دعوت کردن رسول الله صلی الله علیه و سلم همون اهل مکه که اینا امانتدار میگفت نقض میدید همش گنده دید، همه عکسش با برآورده پیش میکردگی شد، حتی آخر میکشتگی شد، قتل میکنه گفته تا همین درجه اومد. آخر الله تعالی رسول الله صلی الله علیه و سلم امر کرد که تا که مکه ترک کرده مدینه هجرت کنن. ان شاء الله مکه چه ترک کردنشون به مدینه اومدنشون مکه ان شاء الله به تفصیل پرتر گفته میتیم. وقتی که اینجا آمدن یکمین جایی که میبیان قبا محلش بود. محل قبا اومده 4 روز زندگی میکنن. ثانی اومده سه مدینه منوره میبیان. مدینه منوره آمدن رسول الله صلی الله علیه و سلم عقبا سهار میشن شتر با تمام اهل مدینه بیرم برآمد. تمام اهل مدینه بیرم برآمد که باز رسول الله صلی الله علیه و سلم میبینیم. تا اما خرسندی کتی یک دم بر زنان، یک خرسندی کتی دخترچکوی ماید یک نظم خونده، شعر خونده، طالع البدر علینا گفته یک نشیده های اگر گوش کاشتون انا همون چیزی خونده هم ماشان سه پیشواز برآمدن و همه میخواد که رسول الله صلی الله علیه و سلم خونه و به درون خونه به مهمان شوند. لیکن رسول الله صلی الله علیه و سلم بینید که انسانی بدن که یک کس خفه نمیکردن. شتر شما الله تعالی امر کرد که گجوی که استاد شتر اومد همون طرف همون تگ گنبد زنگار با اومده شتر آخر استاد. انا همون جایگاه هم میشه گفتن. تصور کنید اگر رسول الله صلی الله علیه و سلم خانه یک صحابه میشتن دیگه صحابه شاید خفه میشد، دیگه صحابه شاید گمان بد میکرد انصارانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم سیکدن این شتر به امر شده گفتن گجوی استاد همونجا استقامتگاه هم میشه گفتن. همونجا شتر استاد همونجا در رسول الله صلی الله علیه و سلم خانه شون شد. انا همونجا در رسول الله صلی الله علیه و سلم یکشن اویلا شون که زندگی کردن. یکم اومده جایی که شدن حتی مهاجر انصار میگن مهاجرها کسایی که از مکه مدینه کوچیده آمدن، انصارها یعنی اهل مدینه بودن. بسیار صحابه های مهاجرها جا دادن، خانه دادن، کارشون خط شریک کردن، یعنی دوست مابینشون پیدا شد. و یکم کاری که رسول الله صلی الله علیه و سلم کردن همینجا نسی کردن مسجد ساختن. مسجد ساختن به نام مسجد النبوی میگن. مسجد ساخته تا دستای مبارکشون که خودشون غشتاشون مونده اینقدر کلان نبود. ان شاء الله این شب ساعت 12 شب شما زنها الحمدلله اوچرت گرفتیم روزه و مردها دو می‌داریم ان شاء الله. زنکو 12 باشید الحمدلله از راهنده اومه سوده گرفتیم. الله تعالی نصیب کرد. من دعاتون شاید مستجاب شد. دعا کنتم گفتم اومدم یک 2 ساعت نگذشته الحمدلله اوچرت برآمد گرفتیم. می‌دارایتون مسجد انده همون مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم ساختن جای مایدیک و گفتن که صلاتون فی مسجد هذا کالف صلاتی، نمازی که در این مسجد خوانده میشد گویا که دیگه مسجد اند خواندگی نماز 1000 برابر ثوابش بسیار. تصور کنید از رفته سوخنه مثال من بامداد خواندم از را 2 رکعت سنت 2 رکعت فرض 1000 تا نماز 1000 بار یعنی 1000 روز در سو خواندو بامداد اینجا ده یار خونید برابر با بیشتر زیاده از 1000 گفتن شاید 10,000 باشد، شاید 1 میلیون باشد، شاید 1100 تا باشد. این الله میدونه. لیکن 1000 تا زاید ثواب. تصور کنید این وقتای غنیمت که 2 رکعت نمازتون سوخنه تصور کنید 1000 روز هر روز 2 رکعت نماز خونید 1000 روز خونید اینجا اومده 2 رکعت خونید اینجا بیشتر بده است. انا که مکه
مکه خوندگیتون یعنی زیاده از 100,000. بینید انکن انا همه تریتوری از پنجره ها دروید همش مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم میشد. انجا حرکت کنتون منا کسی سم اولوا که وای نزدیک حرکت که خونه هند نماز نخوندون بر اومده یک خودتون رژیم که گرتون بعد نماز مثال کمتر دم گتا اومده فقط سه عبادت همجا نمازهای نفل خونده گرتون همه که نفل بیشتر خونید همه که نفل چون که 2 رکعت نماز تو 1000 تا نماز سوی اومه یا اور نماز خونده برید گویا که 1000 روز شما نماز خونید. این بین هاید امکانیت کلام مواقعی دیگه شاید امکانیت نشود. مکه در رفته اگر سال به حساب کنید علما ها میگن که یک نماز اینجا در خواندگی سوخن 6 سال خونید برابر. یک نماز اینجا خواندگی مکه در خواندگی سوخن 11 سال زاید تر نماز خونید برابر میگن. وقتی 11 سال تصور کنید دم نگیرید نماز خونده نمیشه. آدم مثال بند میشد اوقات میکند اوقات میخرد لیکن این امکانیت امروز مونده 14 روز های حرکت کرده. این مسجد فضیلتش همین کی یعنی کسی که 5 وقت نمازش میخواند تصور بعد از نماز سونی نماز جنازه های اومد مثال پیشم بیان مثال با وقت بیاتون در 12 13 که میدارویتون زنکو در مسجد به نهایت خشرو به نهایت سلقن اوای زمزم های اینجا نه بیرون با قفا بیاتون سونی جو میشتون اما پیشتر ان مثال بومدور به پیشم با 11 نمو بیاد به ملول 11 درم جمع میشه درم درم سلقنه کردن به ملول عبادت میکنه یا عصر با بیاتون تو شام خفتنه خونده براتون افضل تر فقط یادگارتون قپده گرفته باشکن مایده که کلام سولو گم نشان سول اومگو من این جسی و رومگی ها وای کدا با ختمه میکنم. این یکم چیز مسجد سواش دیمش او زمزم رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن ما او زمزم لما شرب له او زمزم هر یک مقصد که خودش شد الله هم مقصد میرسوند کیند مقصد نیست همه مقصد همه دعا شد اما او زمزم گرفت ساگنده بسم الله گفته سه و تقسیم کرده اول پیش که دعا کنی ممکن الله 3% الله میتیاد گفته خواهید تن صحت میپرسید می جنت میپرسید می مغفرت گناه میپرسید می بایگری میپرسید می 3 چیز پرسید الله میتیاد فقط نیکن باور کرده از تحت دل او اصلا بسم الله گفته سه و تقسیم که خوده نوت گل گفته نوستگی خط کوتاه کته های او گرمش ارالش که خرطون چکی خنکش بین و دانش یخ شاید دردگلی شاید کسل شونه یا روز 2 روز برoma نتونید عبادت میشید حرکت کنید کسل نشدن با کندیشنر کتی او خنکه احتیاط کنید ان شاء الله اینجا جوهای با برکت کسل نمیشید ان شاء الله اینجا چند کسل اومده تزک شده برفتگی اما دو زمزم خوزنده دو ایستون نبرد این دیگه مهم مسئله سه مسئله نماز جنازه اوم سنت خونده شوید ذکر که میشنه نماز فرض میخواند بعد نماز فرض یک دم دیگه سنت سر نکنه چون که اینجا جنازه میخواند خبر میکند که الصلاه علی المیت یرحمکم الله گفته هاینده همه خیزه زنکو میخیزه برای خیسته 4 تکبیر نماز میخونید نیکن یک جنازه رسول الله صلی الله علیه و سلم کسی که یک مؤمن جنازش به اشتراک میکند یک کوه احد وزنش الله ثواب میده. تصور کنید که نوز یک سونکه چیز خرید چه مزه که میبرید اب بزرگ روات که یک سونکه چیز امول برده چند کس به تقسیم میکنم الان یک کوه احد ثواب تصور کنید که روز قیامت انده اینجا گنجانده نمیشه ولی کوه احد ان شاء الله یا امروز یا فردا زیارت میرم در روزش 7 کیلومتر برش تا 4 5 کیلومتر وزنش تقریبا علما ها میگن 64 تریلیارد تن اگر یک ترازو برمیکشتگی باشد در روی هوای بکدی هوای با همین جنازه هم بیخار نمونتون